که برخلاف میلشان از عوامل لباس شخصی حکومت موسوم به معلم پرورشی به خیابان آورده شدند. حتی یک کودک هم با رضایت خودش در میانه این کارزار نیست. همه به زور فرا خوانده شدند. سید علی دهه 90 هاشو فرا خوانده. کودکانی عمدتاً زیر 10 سال که مجبور به یاد گرفتن سلام نظامی و احتمالاً سایر آموزش‌های سخت رزمی و نظامی خواهند بود. در حالی که پیش از این طبق قانون سن سربازی در ایران بالای 18 سال بود. فعالین حقوق کودک به شدت نگران رواج پدیده کودک سربازی در ایران هستند. اما مسئولین جمهوری اسلامی بی توجه به این نگرانی‌ها انگار در تدارک جنگی بزرگ هستند. هر روز بر شمار کودکانی که مجبور به حفظ و همخوانی‌اش می‌شوند افزوده می‌شود. دامنه این سربازگیری اجباری حتی از مرزهای جغرافیایی ایران هم فراتر رفته. آموزش و پرورش ایران با بخشنامه‌های دستوری حتی کودکان ترکیه، آذربایجان، بوسنی، هند، پاکستان و تانزانیا را به بهانه حضور در اردوهای تفریحی از خانواده‌ها جدا و با تطمیع و تهدید مجبور به تکرار این سرود می‌کنند. برخی از این بچه‌ها مثل این دختر بچه اصفهانی آشکارا و با چشمانی پر از اشک اعتراض و عدم رضایتش از تکرار آنچه که شکنجهگران جمهوری اسلامی به او دیکته کردند را ابراز می‌کنند. یا مثل این دخترک مشهدی که پدر تمامیت خواهش به زور وادارش کرده سرود را حفظ کند با گریه نشان می‌دهد راضی به این کار نیست. برخی نیز مانند این پسر توپل اما تیزهوش امکان اعتراض آشکار را ندارند، به ناچار سعی می‌کنند با زبان بدن فریاد بزنند. این کودک داره فریاد میزنه. البته اون فریادی که در ظاهر میشنویم که داره سرود رو هم خوانی میکنه نه، فریاد بدنش منظورمه. در واقع اون داره میگه پدر و مادرش رو گروگان گرفتن و خودش هم به زور آوردن به این اجتماع. دوچرخش رو هم پنچر کردن. حتی بهش گفتن اگه سرود نخونه دفتر مشقش رو هم پاره میکنن. باید منتظر ماند و دید جمهوری اسلامی کی به این استفاده ابزاری از کودکان پایان خواهد داد. سیاوش ارغوان، BBC فارسی.